اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یکی از ملک‌های ایشین که بسیار زیاد از لحاظ تکنولوژی و از لحاظ ترقی بسیار منی دنیا زبان زد است، یعنی زبان زد عام است. هر کس ترقی زیر قبول داره، مو هم قبول داره. و او ملک که از لحاظ امنیت، از لحاظ آسایش، از لحاظ آرامش و از لحاظ اقتصادی مسائل بسیار پیشرفته هسته و او ملک است نامش ژاپن که واقعا دمنی تکنولوژی منی مختلف امزی الکترونیک وسایل ها آلات اینها بسیار پیشرفت کردن و مو دمنی سوشل میډیا د مختلف ویډیوز و غیره یا د مختلف ډاکومنټریز که درباره ژاپن جوړ میشه، ایمانداری از افرادها بیان میشه و قدمنی سړک اگر پیسا باشه اونجی کسبال نمونه، یعنی هر کس چون که سیر است. خلاصه پیسر تمام چیز خیال مونن و بزمگه که این ملک از لحاظ امنیت و آرامش یعنی یک سکون بسیار بهترین ملک است و مطلب مو یک ایدئل است برای اسلامی ممالک. واقعا هم همینطور است. مو باید قبول کنی که ژاپن از هر لحاظ ترقی کرده، از هر لحاظ، از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ پیشرفت، زلزله هم ده زلزله پروف بیلدینگز که است جور کرده، اینها واقعا قابل قبول است. یعنی مو باید قبول کنی. انصاف همیه که باید امو هر چیزی که در گراوند است، گراوند ریالیتی است اور مو باید قبول کنی. لیکن از اون طرف توخ کنی که دمزی ملک ژاپن مطوق منی که ریشوی سوسایت بسیار زیاد است. شما خالی دمنی گوگل سرچ کنین تقریبا صدها سایت مایا درباره سوسایت این ژاپن، یعنی در ژاپن چقدر کس خودکشی ها صورت میگیره. سوال ایه که یک ملکی که بسیار تکنولوژی پیشرفت کرده، بسیار مردمشی از لحاظ پیسه غریب نیست و از لحاظ اقتصادی اکونومیکلی که است یا فاینانشال اینا بسیار پیشرفت است کردن. خب بعض در این ممالک است چرا مثلا سوسایت که است در او انکریز است، یعنی در حال انکریز است یا زیاد میشه در او. ما اینجا که ادرسایشم شمور مگم اینجا خودشی هم ده منیزی مضمون که in Japan یا in Japan که است سوسایت is considered a major social issue. واقعا یک کلان سوشل ایشو جور شده سوسایت که است منی ژاپن که است. 2017 ایچی مگم که in 2017 in 2017 the country of the Japan had the seventh highest suicide rate in the OECD. علی یک مخفف است که گوید در خدمت شما مگم که ایتر گفته 14.9 پر یعنی 1 lakh persons، یعنی از منی 1 लाख آدم که است 14.9% डेथ के स्ता सोसाइट सूरत गिरफ्ता है। अमी दर 1997 की बसियार कदीमी बुदा कि ज़मानम जापान तरक्की कदा बुदा मोमी गनी के 34.7 बुदा बज़मी तर पेश की मोरी हता दमी ज़मानम सोसाइट रेट के स्ता बसियार ज़्याद बुदा 2007 50% के स्ता बाज़िया के स्ता गुफ्ता या बस गुफ्ता بسیار عوامل و ریزنی خودکشی در منیزی ملک زیاد است. در 2020 49% کسته صورت گرفته هیلث دیپارتمنت شی بیان کرده و ایره عجیب است که در منی ژاپن که در منی 2019 که سوسایت صورت گرفته و مردمش که خودکشی کرده most suicides are men. 70% of suicide victims in 2019 were male. یعنی تقریبا 70% خودکشی کی صورت گرفته در ژاپن و در 2019 اکثر شکست میل بوده، یعنی 70% چی میل بوده. among men 20 are یعنی 244 years old، یعنی از 20 سال تا 44 سال کسته جوانها یعنی مرد کسته سوسایت کرده. زنها که است از 15 بگر تو تا 29 سال که است عمر شی بوده که اینا سوسایت کردن و خودکشی کردن. در 2000 که است 15 اگر ویکتیمز را توخ کنی سوسایت ویکتیمز را که توخ کرده امپلایز که کدام طبقه سوسایت کرده امپلایز که اونا که کار دفتر کار میکردن 28.2% است.
اونایی که سلف امپلایمنت بودن یا سلف امپلاید بودن برای فیملی خو ورک میکردن خودون چی 7.1 بوده، استودنت که است 3.5 بودن، unknown 1.6 بودن و نات امپلایمنت که است امپلاید که است امده 6.2 هسته و امیتر که اگر بوری توخکنی پیش دمنیزی که مضمون شایع شده. حتی بیزنسمن ها هم که است سوسایت صورت گرفته منی ژاپن. یک ټیبل کې جوړ کردن و یک نمودار موږ د فارسی ایر کې جوړ کرده یک توخکنی از 2014 بگیر تا 2023 یک ټیبل کې است جوړ کرده و اگر ما شمور ټیبل نموږي خو باز یک گرافیکس کې است جوړ کرده در خدمت شما انتر هسته اگر بینگرنین شیره. خب این ما فقط برای یک نمونه نشون دادم که از 2024 شروع شده تا 2023 که دمونی هر سال را نشون میده که چقدر سوسایت صورت گرفته. د 2023 21837 امیتر د 2022 21881 د 2021 است 21700 نفر مثلا چه کردن یعنی سوسایت کردن و خودکشی کردن. امیتر از من شما توقین د ژاپن تایمز هم از 2018 بگیر تا 2023 هم آمار و ریشوی چیزا را نشون داده یعنی سوسایت را که مثلا چقدر بوده. البته در بعضی موارد در بعض سالها کم بوده دیکریز بوده، در بعض سالها که است هلت دیپارتمنت گفته زیاد بوده. در امیتر مختلف ریزنز را بیان کردن. خلاصه از من مو باید دقت کنی که این دیسی سیکولار افراد یک روح از این ممالک را نشون میده، یک روح از این کنتریز را نشون میده که اور اسلام هم قبول داره، اور موم قبول داره، اور تمام قبول داره. اسلام مخالف علم نیه، اسلام مخالف تکنولوژی نیه، اسلام مخالف ترقی نیست، بلکه قرآن میگه لیس للانسان الا ما سعی. برای انسان باید سعی کنه، انسان کوشش کنه. برای انسان نیست مگر اینکه سعی کنه، مگر اینکه کوشش کنه. حتی درباره نجات قومها قرآن ما میگه ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. باید خود تو حرکت کنی. حتی این رو بگم در خدمت شما که اسلام کاز اند افکت را قبول داره. دنیای سبب و مسبب است، دنیای اسباب و مسبب است. یعنی کاز باشه که افکت باید باشه. اسلام نظام کائنات را، نظام هستی را مطابق کاز اند افکت کست جور کرده. تو حرکت کو خدا برکت منو ده هدف کو کست تو مرسی. لیکن از اون به که همه چیز را شما تکنولوژی خیال کنین، همه چیز را شما خیال کنین که مثلا امی مورد ابدی سکون میرسند، نه اوت نیست. ما شمار میگم که دمنی یورپی ممالک آیسته ما بیان کردم مورم که د یورپی ممالک هم بے سکونی چقدر زیاد است. استرس که است باری شما دمنی گوگل سرچ کنین د مختلف سایت های بسیار صحیح که پی دی اف که است و ریسرچ شده مقاله ها موجود است، مضامین که است شایع شده، دمنی مختلف مگزین های معتبر دنیا شایع شده که دمنی یورپی ممالک چقدر که است استرس زیاد است. خب سوالی است که تکنولوژی است. دیسی سیکولار افراد که شما دمنی سوسایتی از موستین شما خو فریادی از این نرمیزدین. قرآن مقالا به ذکر الله تطمئن القلوب. ذکر انسان اگر آرامش پیدا مونه، انسان اگر سکون پیدا مونه، او در یاد خداوند متعال است. البته یاد خداوند متعال اینه ای که فقط ما تسبیح بگم اللهم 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 کنیم یا الله یا الله کنیم. نه، ذکر به معنای ذکر ما تمامی وجود ما خداوند متعال را ما در دنیا درک کنم. یعنی خدا ما در مقابل خدا خود حاضر خیال کنم، بلکه خدا حاضر هسته. خدا حاضر هسته، از شهره که از مو که نزدیکتر است. اگر ما در این کانسپت همیشه در یاد خدا باشم، باور کو زندگی انسان آرامش پیدا مونه، زندگی انسان سکون پیدا مونه، زندگی انسان یک دور از استراب دور است، از انگزایتی که است دور هست، از پریشانی ها دور میشه. یک دفعه خالی بورین امتحان کنین که از اول روز بگیر تا آخر موری دکان موری کار مونی برای اولادهای خود زحمت میکشی، مهنت مونی دمزی تمام روز پورا روز یک روز فقط یک روز امتحان کو برو ما امروز خدا هم تر راز و نیاز کردم مورم.
سودا میگریده رو که خدا راز و نیاز منی بس تو کو آقا سکون را تستور تو احساس منی از ما سکون را مور در کجا در تکنولوژی تمام چیز پیسه خیال منی تمام چیز را رنگارنگی دنیا خیال منی که اون ما شما در خدمت شما گفتم که مشکلات که است در دنیا چطور است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.